خب من الان توی ماینکرافت بدراک هستم. بعد توی ماینکرافت جاوایی قابلیتی هست که وقتی به یه بلاک نگاه کنیم و اون چرخ ماوس رو بچرخونیم اون بلاک میاد توی دستم، مثل همین کاری که الان من توی بدراک انجام دادم. ببینید این هیچ چیتی نیست و عملا روی این دکمه‌ای که الان شما در اینجا مشاهده میکنین روی بدراک شما میتونین بیارین. حالا چطور میرین توی بخش سیتینگ بازی؟ وقتی رفتین توی بخش سیتینگ، الان یکم طول میکشه ببخشید، در بخش تاچ که شما برین این پایین اینجا که نوشته پیک بلاک، این گزینه رو برای خیلی الان خاموشه، اونو روشن میکنید. اونو که روشن کنید این دکمه میاد این طرف، اینجایی که الان این قرمز رو دارین مشاهده میکنید. شما میتونین کاستومایز کنین ببرین این طرف. حالا این دکمه یه قابلیت دیگه هم که داره اینه که حتی اگه به یه مابم نگاه بکنم اسپانر اون الان اسپانر اون میاد توی دستم و خب من میتونم اون اسپان کنم. دقت داشته باشین که فقط این روی حالت کریتیو کار میکنه و روی سوروایو کار نمیکنه. فقط روی کریتیو میتونین این کار انجام بدین. بعد الان من این چیز برام کنجکاو شده که اگه همین حرکت رو من روی اندر دراگون انجام بدم آیا میشه بدون چیت یه اندر دراگون دیگه بیارم توی بازی یا نه؟ میخوام برم ببینم، اما منتظر باشین تا من یه دونه چیز بعدم درست کنم، پورتال اند باید درست کنم. متاسفانه نمیتونم ویدیو رو کات بدم، نمیدونم واقعا چرا، ببخشید حالا خیلی طولانی شد، اما خب یه آموزشه که نمیدونم حتی چی میشه. بعد الان برای اونایی که ماینکرافت رو تازه دارن پلی میدن باید به این صورتی که خیلی بانظم، مثلا 3 تا این ور از این ور نه شروع کنین، با ترتیب این ور رو رفتین این ور رو برین آروم، به همین صورت، مگر نه پورتالتون باز نمیشه. بله و بعدش هم از همینجا دوباره شروع میکنید، از اینجا شروع میکنید میرید و بعد این چشما رو بذارید اینجا. الان اینو نه این خیلیاتون کامنتا بگین بابا میدونیم فلان، برای اونایی میگم که تازه اومدن توی ماینکرافت و مثلا روز اولشونه دارن بازی میکنن و زیاد تجربه از بازی ندارن، بریم تو کارش. آقای اندر دراگون عزیز، دراگون عزیز، خب منتظر بمونیم بیاد تا ببینیم آیا کار میکنه این چیز یا نه. چی؟ بچه ها پشمام، این الان تخم اندر دراگون که چه ارز کنم، اسپانر اندر دراگونه. واسه شاید توی آپدیت جدید این اومده. این که نیست، اینجا نیست، اینجا نیست، اینجا نیست، اینجا نیست، نه نیست بچه ها، من کار میکنه. بچه ها کار میکنه. خب
اول من میخوام اینم تست کنم آیا اینم توی اووروردم کار میکنه یا نه. حالا اشکال نداره ویدیو طولانی بشه. امیدوارم راضی باشید از ویدیو که اینقدر طول کشید. ببخشید میخواستم بزنم توی شورت که نشد. فکرم بعد بزنم یه ویدیو کامل. خب روی چیز نرایتون یه دونه شارپنس 5 بذارم تا بتونم راحت این اندر دراگون رو یکم بکشم. یعنی یکم که نه، در کل بکشم. خب میتونین با این دوستاتون هم اذیت کنید. مثلا دوستتون میخواد بره مثلا یه اند دراگون بکشه، شما قبل از اون میریم اند روی حالت کریتیو این کار انجام میدین، بعد تو اند دراگون بیا بابا این دارن جون ای خدا من چقدر حواس پرتم. یارا من حواس پرتم. من باید حتما برم توی واسه اینا یه چیز اینجا من پرت کنم. چی میتونم پرت کنم؟ گوله برفی یا این